راز سبز موندن پستوی ریحون به مدت طولانی. خب اول از همه از تکنیک بلانچ استفاده میکنیم. به آب نمک اضافه میکنیم. وقتی که جوش اومد ریحونا رو میریزیم داخل قابلمه به مدت 20 ثانیه. یه ظرف آب یخ کنارتون باشه که سریع بریزین داخلش که پختش متوقف بشه و رنگ سبزش حفظ بشه. ریحونایی که گل دارن عطر بیشتری هم دارن. سس پستوی ریحون اورجینالو ریحونش رو بلانچ نمیکنن چون به اندازه مصرف همون وعده درست میکنن. سیر و روغن زیتون و نمک رو میریزیم تو میکسر تا کاملا سیر داخل روغن زیتون حل بشه و بعد بهش دونه کاج تفته شده رو اضافه میکنیم و میکس میکنیم. ریحونا رو که آبش رو کامل گرفتیم و خشک کردیم به ترکیبمون اضافه میکنیم و در نهایت پنیر پارمزان رو اضافه میکنیم و میکس میکنیم. سس پستوی ریحونمون آماده شد. باید همینقدر بافتش سفت باشه. پستو در زبان ایتالیایی به معنی له شدن و کوبیده شدنه که انواع مختلفی پستو وجود داره. برای درست کردن یه سس پستو واقعی باید از این هاون استفاده کنید. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.